سلام، در این آموزش قرار هست ببینیم به چه صورت میتونیم طرحی که در سالیدورکس یا کتیا طراحی کردیم رو وارد محیط نرم افزار انسیس کنیم. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. در این آموزش قرار هست ببینیم یک فایلی که در نرم افزار سالیدورکس یا کتیا طراحی شده به چه صورت میتونیم وارد نرم افزار انسیس کنیم و تحلیلمون رو روش انجام بدیم. برای این منظور ابتدا از توی تول باکس آنالیز سیستمز یکی از محیط‌ها رو انتخاب می‌کنیم به عنوان مثلا استاتیک استراکچرها رو ما واردش می‌کنیم. توی بخش جیومتری کلیک راست می‌کنیم. دو تا محیط طراحی داشتیم، یکی نیو اسپیس کلیم هست، یکی نیو دیزاین مدل. به عنوان مثلا من نیو دیزاین مدل رو اینجا انتخاب می‌کنم. و همونجور که در قسمت پایین می‌بینید داره محیط باز میشه. نکته‌ای که وجود داره، طرحی که ما ایجاد میکنیم، طرحی که در نرم افزار سالیدورکس یا کتیا ایجاد شده باید حتما فرمت IGS باشه. برای این منظور من از قسمت بالا سیو از رو میزنم و در اینجا سیو از تایپ رو حالت IGS قرار میدم که حالا ببینید اینجاست IGES یا فرمت IGS. اون رو انتخاب میکنیم و سیوش. پارتی هم که میبینید در سالیدورکس آموزشش داخل کانال قرار داریم، لینکش هم بالا هست که میتونید این آموزش رو هم ببینید. وارد محیط دیزاین مدلر میشم. برای اینکه فایل رو وارد کنیم از قسمت فایل ایمپورت اکسترنال جیومتری فایل رو من میزنم. ببینید فرمت IGS رو انتخاب میکنیم و اوپن. خب هنوز محیط نیومده، برای که بیاد روی حالت جنریت کلیک میکنیم. همونجور که میبینید فایل طراحی شده اومد. خب برای که حالا شماتیکش بهتر بشه میتونیم از قسمت ویو فروزن بادی رو خاموش کنیم. میبینید همونطور که میبینید حالت سالیدش میتونید ببینید که دقیقاً همین طرحی است که اینجا کشیده بودیم. شما میتونید هر چی سوال هم دارید در کامنت ها از ما بپرسید. ممنون. خدا نگهدار.